یک پژوهش ویژه آژانسی آمار معلوم کرده است که از اشیا و تجهیزات معیشی تاجیکان بیش از همه تلویزور داشتند. این نتیجه در پی تحقیقات بودجه خانواده‌های تاجیکستان به دست آمده است که آن را آژانسی آمار اخیراً برگزار کرد. بنابر نوشته مؤلفان این تحقیقات، به سر هر 100 خانواده در تاجیکستان 173 تلویزور راست می آید. به عباره دیگر به حساب میانه قریب هر خانواده تاجیک 2 تلویزوری داشتند. در قیاس با آمار کشورهای پساشوروی به استثنای روسیه، خانواده‌های تاجیک بیشتر از دیگر کشورها تلویزور داشتند. اگر به نامگوی تجهیزات‌های معیشی دیگر نظیر یخدان و چنگکشک و ماشین جامه‌شویی نظر کنیم، آمارها کاملا برعکسند و در قیاس با کشورهای پساشوروی جایگاه تاجیکستان در رده آخرین قرار دارد. برای مثال از 100 خانواده در تاجیکستان تنها 23 تاش یخدان داشتند. در همین حال شماره خانواده‌های قرقیز، همسایه کشوری نزدیک ما که صاحب یخدان هستند، به 79 عدد میرسد. در رده‌بندی تجهیزات‌های معیشی خانواده‌های تاجیک، چنگکشک در جای سوم می‌ایستد. از 100 خانواده تنها 13 تای آن صاحب چنگکشک بودند. باقی مانده خانواده‌ها به احتمال زیاد دهلیز و خانه‌های خود را با جاروبی بابایی تازه می‌کنند. در میان جهاز خانواده‌های تاجیک، ماشین جامه‌شویی از چنگکشک دیده نیز کمیافتر بوده است. از 100 خانواده به حساب میانه تنها 8 خانواده خوشبخت صاحب ماشین جامه‌شویی بودند. پیرامید تجهیزات‌های معیشی تاجیکان را کامپیوتر به اتمام می‌رساند. بنابر نتیجه‌های این تحقیقات آژانسی آمار، احیان خانواده‌های تاجیک صاحب کامپیوتر بودند. از 100 خانواده همگی 3 خانواده در تاجیکستان کامپیوتر داشتند. یک نظر به نامگوی اشیا و جهاز خانواده ها در تاجیکستان این سوال را در ذهن ها بیدار میکند که چرا انتخاب مردم در خرید اشیاهای معیشی محض سر تلویزور میافتد. وقتی شوروی بود، من چاخانه راحت به کراواتا موندگی بود، هم موسفیدا پنسیونر رفته چای نوشیده، چخ کرده، شخمات بازی کرده وقتاشون میگذروندن. حالی که خیلی که جایا نیست، همه جایای وای کرده جای رفته میشتگی هم نیست. راستی گپ همین میبینیم، همین تلویزیون هم میمونیم، وقت ما میگذارد همین تلویزیون کردیم، مشغولی تلویزیون میشیم، اخبار گوش میکنیم. من گوده کام کردیم، من اشته مود فیلم تماشا میکنیم، همین که وقت ما گذشته میره. در تاجیکستان که ساکنان امکان انتخاب تماشای صدها شبکه‌های تلویزیونی دیگر را نیز دارند، ظاهراً شبکه‌های دولتی تلویزیون تاجیکستان در این رقابت تنگاتنگ اطلاعاتی چندان موفق به نظر نمی‌رسند. چون یگان تحقیقات ویژه نیست که پاسخ دقیق بگوید که تا کدام اندازه ساکنان کشور توجه دارند به کدام یک شبکه تلویزیون، خیلی مشکل است گفتن که مردم در حقیقت تماشا میکنند از کانال های تاجیکستان یا دیگر. اما یک چیز دقیق است که امروز از اونی که شماره ماهواره در بوم هر یک خانه ساکنان کشور میبینیم خیلی زیاد شده است، گواهی آن است که در حقیقت مردم زیاد توجه دارند به تلویزیون و از شماره اون ماهواره هایی که ما میبینیم فکر میکنم که توجه مردم بیشتر به تلویزیون های خارجی است. در حالی که در کشورهای پیشرفته مردم تدریجاً از تماشای تلویزیون دست میکشند و اخبار را از تلفن‌های همراه و کامپیوتر دسترس میکنند، در تاجیکستان تمایلی کاملاً برعکس جریان دارد. مردم قدرتی رفتن به تئاتر و دیگر موضوعهای فرهنگی را ندارند. روزنامه و مجله ها تا به روستاها نمی رسد و از این رو همه این خلای فرهنگی را تنها تلویزیون پر می کند.